خدا بودم نمیذاشتم کسی حسش کنه غم. اونا که سهم هم نیستن ببینن لحظه ای هم. نمیذاشتم اون که از فقر لباس کهنه میپوشه واسه نور سر سفرش بره کلیه بفروشه. حتی کمزورای دنیا به قدرت ها نمیباختن. زمینامو میدادم توش فقیرا خونه میساختن. پای سختی های مردم خیلی محکم میستادم. اگه مستاجرم بودم اشارهشون رو میدادم. اگه جای خدا بودم بیشتر دنیا رو میدیدم. غم و غصه مردم رو شاید بیشتر میفهمیدم. میگفتم هیچکی محتاج نیست تا وقتی من خدا هستم بدهی ها رو میدادم، در زندان رو میبستم. اصلا یه کاری میکردم همه سنگدل عاشق شن، همه آدم های بد خوب یا دیوونه ها عاقل شن. مریضا رو نمیذاشتم که لنگ پول دارشن یا که اصلا نمیذاشتم با بیماری رو در روشن. از زور کار نمیدیدیم پینه رو دستای هیچکی. خدا بودم نمیذاشتم بمیره بابای هیچکی.